سلام عزیزان، به این ویدیو خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز به یکی دیگه از پارک های دنج و باصفای تهران اومدیم. اینجا پارک گفتگو تهرانه. یه پارک بزرگ و زیبا با امکانات خوب که در غرب شهر تهران و تو محله باصفای گیشا قرار داره. یادتونه که محله گیشا کجا بود؟ لینک ویدیوهای خیابون گیشا و پاساژ نصر رو پایین صفحه براتون میذارم که با این محله بیشتر آشنا بشید. بوستان گفتگو در سال 1382 شمسی افتتاح شد و 144580 متر مربع مساحت داره. توی طراحی و ساخت پارک هم از معماری ایرانی و ملل مختلف الهام گرفته شده. یعنی نقاط مختلف پارک از معماری باغ‌های ایرانی، انگلستان، فرانسه، چین و ایتالیا ساخته شده. بوستان گفتگو از پوشش گیاهی بسیار خوبی برخورداره و درخت‌های بسیار ارزشمند و بعضاً کمیاب رو در خودش حفظ کرده. درخت‌هایی مثل چنار، عقاقیا، میخک هندی، کاج مشهد، صنوبر و سرو خمره‌ای چند نمونه از این گونه هاست. درختچه‌هایی هم مثل ارغوان، گل یخ، گل شرابی، بامبو، فالاریس و برجینیا هم بعضی از گونه‌های نادر این پارک هستند. پارک گفتگو امکانات رفاهی خوبی هم داره، مثل آمفی‌تئاتر روباز، مسیر دوچرخه سواری به طول 4 کیلومتر، کتاب فروشی، زمین بازی کودکان، 2 زمین اسکیت، 8 آبنما، سرویس بهداشتی و دریاچه که همگی در اختیار بازدیدکننده ها قرار داره.
بوستان گفتگو از شمال به تقاطع بزرگراه حکیم و شهید چمران، از جنوب به خیابان جواد فاضل، از شرق به بزرگراه شهید چمران و از غرب به محله کوی نصر یا گیشا منتهی میشه. نزدیکترین ایستگاه مترو به پارک ایستگاه مترو بوستان گفتگو در خط 7 مترو تهرانه که چند وقتی افتتاح شده و دقیقاً کنار پارک قرار داره. اتوبوس‌های تندرو خط ترمینال جنوب پارکوی هم برای رسیدن به پارک مناسبه و باید در ایستگاه گیشا پیاده بشید و در بزرگراه چمران کمی به سمت شمال حرکت کنید تا به پارک برسید. دوستان عزیزم، ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. ویدیوهای پیشنهادی رو هم از دست ندید و مثل همیشه همراه من باشید.